سلام مجدد به همه دوستان و عزیزانم. محبت کردیم در این روز گرم از راه دور و نزدیک. من اولش فکر کرده بودم که خیلی کلاسیک صحبت کنم، یعنی با پاورپوینت و یکی برم جلو اینها، ولی جمعو که میبینم انقدر صمیمی است که شاید اصلا تصمیم میگیرم همینجوری صحبت کنیم. یعنی آره، این مسئله سخنرانی کلاسیک معرفی یک کتابی که 30 تا اسلاید یکی بریم اونها رو بذاریم کنار، 30 تا 2 دقیقه 60 دقیقه از این چیزا، اگه موافق باشید همینجوری خودمون میگیم. از کجا من صحبت میکنم؟ از چه موضعی دارم قبل از همه برای اینکه آشنا بشیم از کجا وارد قضیه میشم. به عنوان کسی که از یه طرف با روان انسان سر کار داره، روانکاوی که بیشترم لکنیان خیلی مشخص، یعنی نگاه بسیار فرهنگی دارم به روان انسان. فروید اونجوری که میدونید اولین پزشکی بود که در جهان انسان رو، بدن انسان رو در فرهنگ گذاشت. بدن انسان یک بدن فرهنگی است. مورد دیگری که از این یک مورد نگاه هم هست، مورد دیگر این که زندگی من رو به تدریج به سمت استراتژی برد و مخصوصا استراتژی تغییر و تحول شرکت‌های بزرگ و حتی جوامع بزرگ، و این دو به هم متصل شد. حدود 10 سالی است در دانشگاه سوربن محقق هم هستم، پژوهشگر هستم، بیشتر در زمینه چگونه اثرات فرهنگی یک مجموعه رو باید در نظر گرفت برای تحول یک جامعه. یعنی تخصص مشخص تحقیقیم اینه که فرهنگ و نمادهای فرهنگی چه تأثیری دارن در تغییرات یک جامعه. از اینجا شروع کردم یک تزی رو دوباره در مؤسسه در پاریس هست، مطالعات استراتژی و دیپلماسی، تزی رو نوشتم که سوال اصلی خودم بود اینکه چگونه ما از قانون اساسی اول مشروطیت رسیدیم به قانون دوم، چه اتفاقی افتاد. و این دید مدل استراتژی به کار بردم که از مدرسه مدیریت هاروارد گرفتم به نام مپ استراتژی. این مدل رو به کار بردم برای که بفهمم از 1906 اولین قانون اساسی و 1979 دومین قانون اساسی چگونه، چه عواملی باعث شد از اینجا به اونجا برسیم. و این دید استراتژی هست، نه هم اقتصادی هم اجتماعی، ولی عمدتاً مایه فرهنگ رو در داخلش میاریم. در داخل این تز برای اولین بار تنها، یعنی تزهای دیگر رو هم بررسی میکنم در تز خودم. خب تزهایی هست در مورد اینکه دیکتاتوری یا مسائل اقتصادی، دخالت کشورهای مختلف، وارد بحثش نمیخوام بشم، ولی من با یک زاویه فرهنگی که نگاه میکنم به مطالب تازه‌ای میرسم، دلایل تازه‌ای رو مطرح میکنم. همین تز باعث شد که من نگاه فرهنگی و استراتژی خودم رو ادامه بدم، بیارمش تا امروز. حاصل این کار این شد که بعد از جریان سبز من اولین کتاب از 3 کتاب رو نوشتم به نام نگاهی راهبردی به دوران سبز. یعنی به شکل یک استراتژ نگاه کردم این دوران سبز چگونه به وجود آمده. یعنی اولین مقاله این کتاب 1 هفته قبل از انتخابات هست و آخرین مقاله این کتاب مربوط میشه به اعلامیه 18 موسوی، یعنی اونجایی که تقریبا میشه گفت که حرکت سبز تموم شد. یک نگاه راهبردی به این مسئله. این در کتاب اول. این کتاب اول من رو برد به سمت کتاب دوم، چند نگاه راهبردی به آینده ایران. در نگاه راهبردی ما معمولاً 3 تا محور رو عمده می‌کنیم. درست مثل کار در حوزه پزشکی و روانی. 1 عکس برداری می‌کنیم، 2 تشخیص میدیم، 3 پروژه درمان رو معرفی می‌کنیم. در این چند نگاه راهبردی به آینده ایران من تلاش کردم که مدل ترکیه رو به عنوان یک مدل نگاه بکنم بهش. احمد داوودوغلو
که الان نخست وزیر قبل وزیر امور خارجه ترکیه بود و قبلش استاد دانشگاه در زمینه استراتژی، یک تزی نوشت به نام دیپ استراتژی فور ترکیش. از اون تز استفاده کردم و رفتم جلوتر بفهمم که استراتژی، مفهوم استراتژی در زبان و ذهن مقامات جمهوری اسلامی چیست و در ذهن و زبان اپوزیسیون یا کسانی حتی بی‌طرف چی هست. خلاصه این چند نگاه راهبردی با آینده ایران به این موضوع پرداختم. در این تریلوژی که عرض می‌کنم خدمتتون 3 تا، در سومی یواش یواش به اینجا رسیدم که توجه بکنید از تز شروع کرده بودم این مسئله. به اینجا رسیدم که در بحث استراتژی، مخصوصا وقتی می‌خوایم بگیم که یه شرکت خیلی بزرگ مثلا مثل پست، ما روی پست کار کردیم، اداره پست فرانسه که 250,000 تا کارمند داره، میخواد یه حرکتی بکنه، یعنی میخواد از دولتی شدن به سمت خصوصی شدن بره. بحث اینه که اگر یک همبستگی اجتماعی نباشه، کوهیژن، من بعد فکر کنم بنز کافی بلند میگم که وقتی میرم در من فکر کنم اگر کسی مشکلی داشت فکر کنم بریم همینطوری، مهم نیست. بله من از دست میدم. بله من فکرم این بود که این کوهیژن سوسیال یا همبستگی اجتماعی، همبستگی ملی، این اساسه. اگر این پست به این شکل باشه 250,000 تا رو بخوام از اینجا ببریمش اینجا، اینها رها بشن مثل کسی که میپره دست و بالش در حال پرش از بین بره، ما به هدف نمیرسیم. پس در مسائل استراتژی اولین مسئله‌ای که مطرح می‌کنیم میگیم از نظر فرهنگی در اداره پست در این مجموعه 250,000 نفری ما چه کسب فرهنگی داریم، چه سمبل و نمادی داریم که از این میتونیم استفاده بکنیم و اینو بفهمیمش. از این نقطه برسیم به نقطه. به هر حال این کوهیژن سوسیال یا همبستگی ملی مثال خیلی راحتش مثلا در دوران و زمان پهلوی‌ها عمدتاً همون خداشاه میهن بود. حول اون نگاه بکنیم می‌بینیم که با این 3 تا حرکت، 3 تا کلمه یا آزادی، برادری در انقلاب کبیر فرانسه، یک چسبی لازمه که بتونیم همه رو دور اونها جمع بکنیم. یا مثلا محمد پیامبر خیلی راحت با 2 تا واژه مثلا رو تموم کرد، اون سگانه یگانه رو مطرح می‌کنه که قرآن و الله و محمد سگانه یگانه، شما هر کدومشو بگیرید 2 تا دیگه میفته. در فکر من این بود که خب با همه این مسائل، با توجه به اینکه من به هر حال دوستانی که اینجا هستن و متخصص جنبش دانشجویی و در زمان شاه هستن، می‌دونم که من از حدود الان 65 سال من بازنشستگی اداریم رو شروع می‌کنم در خدمتتون. از زمان 18 سالگی فعال دانشجویی بودم و فعال سیاسی. این مسئله در ذهنم بود و بعد در اینجا حدود 27 سال هست که من خدمتگزار جامعه دفاع از حقوق بشر هستم به عنوان خبرنگار. به هر حال در ذهن من این مسئله سوال بود که حالا با همه این حرفا یک کمی فرهنگ ایران رو بلدم، یک کمی روان انسان رو بلدم، یک کمی استراتژی بلدم، یک کمی ایران رو تعقیب کردم، با همه این سخنان و احوال آیا من میتونم یک مطلب رو مطرح کنم، یک کوهیژن سوسیال، یک همبستگی ملی رو برای آینده ایران تعریف بکنم؟ آیا امکان داره برام؟ این پرسشی بود که ذهن من رو به خودش مشغول کرد. من بگم این همه اینا رو گفتم، بگم از کجا به کجا آمد. برای این مسئله یه مقدار نگاه کردم با روش علمی. یعنی بحثی که من میکنم خدمتتون بحثی نیست که بر اساس احساسات، خوشبختانه تمام احساسات درونی ما تایید میکنه اینو، ولی مبناش احساس نیست، قدم به قدم و پله پله حرکت شده. یعنی همون اگر نگاه بکنیم تیتر فصل ها که بریم جلو، همون روش کلی و عمومی استفاده شده تا بتونم به این نتیجه برسم. حرف آخرم همیشه اول میگم برای که یادم بره دیگه گفته باشم براتون. جوهری در این فرهنگ زنده است که چنین پیوسته جاری است. یه چیزی هست در این فرهنگ که در این 5000 سال ساکنان اولیه قبل از آمدن قبایل مهاجران از اینجا شروع میشه، میرسه تا امروز با همه تغییرات و تحولات، با همه بالا و پایین آمدن ها، جوهری داره که این جوهر
به عنوان مهمترین عامل همبستگی ملی میتونه ازش استفاده بشه. این بحثی که میکنم بحث سیاسی نیست، این بحث مدل استراتژی پاسخ این مسئله رو. حالا چراییش رو باید بگیریم. اگر من بتونم این رو ثابت بکنم، طبیعتاً میتونیم مردم ایران رو، مردمی که در حوزه این فرهنگ قرار گرفتن، مثلا من اسمش رو میتونم بذارم حوزه نوروز، هر اسمی دلمون میخواد میذاریم. در حوزه نوروز هم اهل تسنن، هم اهل تشیع، هم هموطنان و دلبندان ترک و کرد و بلوچ، همه در این حوزه نوروز هستن. اگه اسمش بذاریم حوزه نوروز، حوزه فرهنگی، زیاد مشکلی نیست. تصوری که من میخوام بهتون بدم خیلی راحته، با یک کلمه. یادتون هست خمیر نون سنگر؟ خاطرتون هست که اینجوری ورزش میدادن اونایی که قدیمی‌ترن؟ خاطرشون هست شب تا صبح خمیری سوزی کن. این یه تیکه از این خمیر نون سنگک رو در میارم من اینجا میگیرم و هر شکلی دلم بخواد بهش میدم.